ببینید خیلی وقتا نگاه میکنید مشتری میاد اعلام میکنه آقا من کتری برقیمو به محض اینکه میزنمش به برق بیش از اندازه صدا داره و صدای مثلا ماشین داره میده یا صدای موتور داره میده یا صدای ناهنجار داره میده. متاسفانه وقتی کف چای ساز جرم بیش از اندازه ببنده و این رسوب و جرم اینقدر زیاد بشه که گرمای کف المنت به داخل محوطه آب نرسه، این صدا میده و اگر بخوان این صدا گرفته بشه قبل از هر چیزی باید دستگاه رسوب زدایی بشه و این جرم از کف برداشته بشه. خیلی وقتا پیش اومده که المنت اینقدر گرم میشه که حتی صفحه زیری از خود المنت فاصله پیدا میکنه بر اثر جوشیدن بیش از اندازه و گل داشتن بیش از اندازه که همین امر باعث صدا میشه. اگر میخواید این قضیه پیش نیاد ما توصیه‌مونه که هر 15 روز 20 روز یه دفعه حداقل داخل چای سازتون رو با سیم، با اسکاچ، با جوهرنمک یا به قول خودتون با سرکه، ولی در سطح خیلی کم، جوری باشه که قابل تراشیدن باشه، نه اینکه 1 سانت جرم ببنده، بتونید تمیز بکنید، این موارد و مسائل یا مشکلات پیش نمیاد و چای ساز به هیچ عنوان صدای غیر متعارف یا صدای غیر ضروری نداره.